متاسف بودم که میدیدم که موسیقیدانان ما خیال میکنن که بله موسیقی از غرب اومده، در حالی که موسیقی از شرق رفته به غرب. شما وقتی میبینی که در اروپا که سازی است به نام گیتار، باید بدونید از تار ایرانی گرفته شده. حتی پیانوی غربی از ایران رفته. ضمناً اینکه موسیقی اروپایی‌ها خیال میکنن که بنا به گفته یونانیان که 7 موز بودن، یعنی مثل فرشته مانند در طبقات زمین و آسمون بودن. اینا چنگ میزنن الان و بر اساس چنگی که اونا میزنن نظام زمین و آسمون برقراره. روانشد مهندس زاره که اینجا رو بخشیده به بنیاد و فرهنگ ایران، من منظر اون رو دیدم که دختر مهندس زاره یک زن خیلی زشتی داره چنگ میزنه، این تابلو. گفتم تابلو زشت چی اینجا گذاشته؟ گفت این موز چهارمه. گفتم موز چهارم چیه؟ گفت بله همون موز چهارم که در طبقه چهارم زمین نشسته داره چنگ میزنه. گفتم همونایی که در طبقات مختلف دارن زمین آسمون رو نگم. گفت بله این اونه. گفتم تو باور میکنی وسط خاک و سنگ و اینا نفس نکشیده این بتونه حتی خاک اطراف این سیما رو گرفته بتونه؟ گفت شما باور نمیکنین؟ گفتم نه، خاک اینجا پر، خاک اینجا پر، اینجا چطور این سیم میخواد حرکت کنه بزنه که زمین آسمان رو نگه داره؟ یه خود فکر کرد گفت راست میگین. گفتم خب بله. نمیخوام بفهمن که این عظمت جهان و این گردش ستارگان و اختران و این کهکشان عظیم و این زمین کوچیک در برابر اون، اینا همه به اراده خداونده، نه به موز. حالا اونا از رو این درستن موزیک و موسیقی. بنابراین من نوای در چاپ دوم آوردم نوای خوش ایرانی. اول بود زمینه شناخت موسیقی ایرانی، بعد دیگه اینو برداشتم در چاپ دوم کردم نوای خوش ایرانی. ما یک در حقیقت نگاره‌ای پیدا کردیم سفال از چقامیش خوزستان که در اینجا یک کسی نشسته پشت میز و داره خوراک میخوره، براش خدمت میکنه و یکی نشسته طبل جلوش داره طبل میزنه. یکی نشسته 2 نی، یعنی شاخ بزرگویی کوچیک و بزرگ نشون داده میشه که کوچیک و بزرگه، دست گرفته داره نی میزنه. یکی هم اون بالا نشسته داره چنگ میزنه. یکی هم روبرو نشسته اینجوری کرده. از هر ایرانی برسه این کیه؟ میگه این داره آواز میکنه. خب اولا اینجا دو چیز معلوم میشه. یکی این که وقتی 4500 سال پیش در ایران آوازی بوده که همراه با ضرب بوده، یعنی ما ضرب آهنگ داشتیم، ما قافیه داشتیم، ما شعرمون با آهنگ بوده، نه اینکه ما از اعراب شعر رو یاد گرفته باشیم. چون الان دانشگاه‌ها ما همه اینو میگن دیگه، ما از عرب شعر یاد گرفتیم، در حالی که پیش از اسلام دیگه این معلومه که یه اشعاری میگفتن که مال پیش از اسلام بود که یه نام شگفتی هم داره. من الان احساساتم برافروخته شد اونجا. این نقش نشون میده که ما 4500 سال پیش شعری داشتیم که آهنگین بود، پس بنابراین شعر مال ماست نه مال عرب. دوم اینکه این 4500 سال پیش موسیقی ما اونجا رسیده که چنگ داشته باشه، در حالی که یونان کی تشکیل شده؟ مثلا 3000 سال پیش. پس این حرف اونا دروغه که موسیقی از اروپاست، پس از اینجا رفته به اروپا. اولین کتاب بود که من نوشتم برای کودکان که اشعاری از سعدی رو آوردم که در اون جانوران نقش داشتن. بعدم یه شاگردی داشتم، یه دختری که الان دیگه سالها نمیبینمش، رفت شهرستان دیگه هم ندیدمش، یعنی نامه هم به من حتی ننوشت. با دقت تمام این عکس‌ها نقاشی رو کشید و شعر داد که بچه‌ها بفهمن، بچه‌ها با خوندن این کتاب با شعر سعدی آشنا بشن. با برتر البته به غیر از شاهنامه که کنار بگذاریم، مثلا سخنی دیگه است، سعدی بهترین شاعر ایران هست و بچه‌های ایران سعدی رو با این نقاشی‌ها بشناسن.
بعد از اینکه 30 سال کار کردم و کتاب‌های مختلف درباره شاهنامه نوشتم، دیدم یک ابیاتی افزوده است به شاهنامه. مثلا در بیت سوم شاهنامه اومده خداوند کیهان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر، ز نام و نشان و گمان برتر است. بیت دوم اومده خداوند نام و خداوند جای. چطور ممکنه کسی که اون شعر به اون بلندی رو درباره خداوند گفته، حالا بگه که خداوند نام داره و جا داره، یه مثلا یه 20 متر جا بهش دادن با خدا اونجا نشسته. این اولا که توهین به پیشگاه خداوند، نادانی، عجز، پستی اون کسی که این بیت رو اضافه کرده. من وقتی که یک چنین ابیاتی رو در شاهنامه دیدم، بران شدم که باید شاهنامه ویرایش بشه. من شاهنامه رو همون 30 سال ضمناً ویرایش کردم. پیشگفتاری هم نوشتم که اون پیشگفتار در همون قطع شاهنامه 480 صفحه است. اگر به اندازه کتاب معمولی بشه، قطع وزیری بشه، مثلا ممکنه 600 صفحه بشه. مواردی رو شرح دادم که بر اساس این موارد من شاهنامه رو ویرایش کردم. مثلا فرض کنید که یکی از موارد زبان فارسی، یکی از زبان پهلویه، بعد یکی از موارد زبان اوستاست، بعد میایم جلوتر مثلا یکی از موارد ابزار و آلات جنگ در زمان باستانه. در آخرین نبرد کیخسرو با افراسیاب اومده به زیراندرون آتش و نفت و چوب، اونا تو قلعه بودن، افراسیاب و ایرانی‌ها بیرون بودن. به زیراندرون آتش و نفت و چوب، زبر گرزهای گران کوب کوب. به زیراندرون غلطه، زیر خودش زیر دیگه، اندرون نداره دیگه. این بوده به کنده درون، کنده یعنی خندق، می‌بینید این کندک بوده. بعد اینو به عربی معرب کردن در همون جنگ خندق که سلمان فارسی گفته یاد شد خندق. در کنده درون آتش و نفت و چوب بود که نتونن بیان بیرون، توی آتش بیان. زبر سنگ‌های گران باره کوب، سنگ گران که باره رو میکوبه. و دستگاهی میکشیدن، دستگاهی ساختن ایرانیان که در اون دستگاه سنگ‌های گران می‌ذاشتن، بعد این به وسیله اهرم حرکتش می‌دادن، این حرکت می‌کرد میرفت روی میره. بعد مثلا اسب رو شما باید بشناسید، چون اسب در سرتاسر شاهنامه یه نقش خیلی بزرگی داره. مثلا فرض بفرمایید شما باید آلات جنگی رو بشناسید، شمشیر کارش چیه، مثلا دشنه کارش چیه، گرز چطوریه، گرز گران چیه، گرزهای کوچک چیه. مثلا فرض کنید یه چیزی که هیچ کس متوجه نشده، یک چیز کوچکی بوده که به نخ بسته بوده، این نخ به اینجا میبستن، اینطوری میزدن میکشیدن. این رو هیچ کس توجه نکرده و من همه اینا رو در آوردم و اون مسائل علمی، دانشی، تاریخی، یه چیزی که ممکنه با تاریخ درست در همراه نباشه، به این دلیل که مثلا این مال 600 سال پیشه، این مثلا این پدیده مثلا فرض کنید از 3000 سال پیش پیدا شده، این نمیتونه مال 600 سال پیش باشه. همه این مسائل رو 28 سنجه پیدا کردم، بر اساس این 28 سنجه من شاهنامه رو ویرایش کردم که الان در دست فرزندان ایرانه. اینو قبل از انقلاب من خواستم چاپ کنم، چون شما میدونید که توی تاریخ ساختگی دوران پهلوی گفتن که کاپیتولاسیون رو رضا شاه برداشت. اما خواستم نشون بدم که اولین کسی که به کاپیتولاسیون توجه کرده دکتر مصدق بود، در زمان قاجاریه اینو نوشته. این رو البته ما چاپ کردیم همون اوایل انقلاب، تموم شده، کاش که چاپ بیشتری بکنیم تا معلوم بشه که مصدق در دوران جوانی خودش چقدر دقیق و از دیدگاه حقوق جهانی این مسئله رو مطرح کرده و اولین کسی بوده که گفته شما حق ندارین که کاپیتولاسیون داشته باشین، نه اینکه رضا شاه این کار کرده. شما به خاطر دارین دیگه که حتی این اواخر باز دو مرتبه کاپیتولاسیون به نفع آمریکا در قبل از انقلاب، یعنی حکومت قبل از انقلاب کاپیتولاسیون رو به نفع آمریکا تایید کرده بود دو مرتبه. اما خب مصدق اولین کسی که به صورت علمی این موضوع رو رد کرده.
یک کتاب خیلی خیلی مهمیه، برای که شما میدونید که الان جهانیان میگن حقوق بشر، یعنی به بشری حقوق میدن که داره آسمان رو ویران میکنه، یعنی منقلب میکنه، دریاها رو آلوده کرده، زمین ها رو از بین داره میبره، جنگل ها رو همه رو سوزونده، جانوران رو خیلی جانوران رو از بین برده. این بشر کی گفت اینو؟ چرچیل گفته و آیزنهاور گفت، ترومن گفته و چند نفر آدمکش جهانی اومدن یه چیزی درست کردن به نام حقوق بشر، در حالی که ما در ایران باستان حقوق برای جهان میخواستیم، نه برای بشر. بشر هم یکی از اجزای جهانه، باید مطابق اون قانون جهانی زندگی بکنه و همون دلیل بود که زندگی خیلی با آسایش و آرامش همراه بود و کشتار و سوختار و جنگل از بین بردن و اینها همه گناه بود. یه درخت رو اگر به علتی مثلا میخواستن جاده میخواستن بکشن، این درخت سر جاده میافتاد، باید از سال قبلش 7 درخت از همون جنس بکارن، بعد در بهار ببینن که این 7 به ثمر رسید، زمستان آینده این درخت رو قطع کنن که در بهار قطعش نکنن که آسیب به جانش برسه. این یک همچین زندگی ما داشتیم و من در این کتاب عظیم، اگرچه کوچیکه، شاید 200 صفحه 170 80 صفحه در قطع رقی باشه، ولی خیلی خیلی عظیمه، شرح دادم که نیاکان ما چطور برای جهان حقوق قائل بودن و خودشون هم جزو اجزایی از جهان منطبق با همون حرکت جان جهان زندگی میکردن. یک روستایی در کناره کبیر نزدیک کاشان به نام بیزووی که بعداً اسمش کردن ابوزیدآباد، میگه یک شخص ابوزید عرب بوده اومده اینجا. بیزووی یعنی بویاباد. اتفاقاً تو 64 محله‌ای که در نیشابور قبل از حمله مغول بوده، یکیش بویاباد بوده و اونجا من که شب بالای پشت بوم خوابیدم تو اون روستای کاشان، بعد صبح دیدم که چطور بوی گل‌های کویری میاد و مشام انسان رو نوازش میده. این رو 3 برادر که شاگرد من بودن، اینا یکی از اینا جمع کرده بود برای رساله دوره لیسانسش، بعد اینو ما کامل کردیم، 2 برادر دیگه هم کمک کردن، این به صورت کتاب کامل خیلی خوب در اومد، واژه‌نامه بیزووی. نامه فرهنگ ایران من چاپ کردم 3 جلد و در نظر داشتم که مثل یک یعنی ماهنامه یا فصلنامه بیاد بیرون، تمام مقالات درباره فرهنگ ایران باشه. بعد از اینکه من 3 جلد اینو چاپ کردم، دیدیم که وزارت ارشاد یک کتابی در آورده به نام نامه فرهنگ ایران، به جایی که به نام من باشه به نام کسی دیگه، منم دیگه قطعش کردم. قانون ابن سینا اول انقلاب هزار ابن سینا بود. آقای بنی صدر اومده ناگاه از ابن سینا سخنرانی، چند نفر دیگه همینطور، و من خیلی رنجیدم که یک چنین دانشمندی در گستره فرهنگ ایران باشه که در جهان میدرخشه، ما میخوایم هزارش بگیریم ندونیم دربارش چی بگیم. بنابراین یک کتاب نوشتم، قانون ابن سینا، همون سالها چاپ کردم. من مرتبا هر روز کلاس دارم برای فرزندان ایران، یا پهلوی مقدماتی یا پیشرفته یا عالی یا اوستاس، و بعد در سطوح مختلف اینا رو درس میدیم. یاران دیگه هم داریم که میان به ما کمک میکنن و از سال 1948 تا امسال که میشه 40 سال، هر روز روزای شنبه بعد از ظهر 5:30 تابستونا 5:30 زمستونا 5 1 ساعت شاهنامه خوانی داریم و تفسیر شاهنامه. از اول شروع کردیم از اول شروع می‌کنیم میریم جلو، باز تموم شد باز از اول شروع می‌کنیم میریم جلو و من خستگی ندارم. من تمام جانم برای فرزندان ایران و به ویژه دیگه با شاهنامه می‌گستن. 2 تا کلاس خودم دارم در زمینه‌های مختلف پهلوی. یک کلاس هم یکی از یاران بنیاد بانویی هست که
وارد شده به بنیاد 20 سال پیش کم کم استاد شده و گشت دبیر درس میده. یعنی دبیره در موقع ساسانیان اشکانیان دو جور بوده، یکی هم دبیره بوده که رو کاغذ می نوشتن، یکی گشت دبیره بوده که روی سنگ ها اینا میکنه. اونا رو امروز بعد از ظهر، یعنی 3 کلاس داره امروز ما بعد از ظهر داریم. من اوایل انقلاب با خودم فکر کردم که ما چرا ایرانی‌ها چرا بگیم سلام؟ سلام یعنی تسلیم. حالا اگر بخواید بدونید این مال قبل از اسلام بوده این جمله که میگفتن اعتقاد داشتن یه طایفه جنی در این منطقه ها هست، هر کدوم هر منطقه یه جن. اون وقتی میخواستن برن بیرون از دهشون، میخواستن برن بیرون برن به اونور کوهستان، میایستادن میگفتن سلامون یا سید هذا القریه من شر ذنوب اصحابک. میگفتن ما تسلیم هستیم، سلام تسلیم، ما تسلیم هستیم به تو ای آقا یا سید این قریه از ترس گناهان اصحاب تو، یعنی ممکنه ما رو بزنن بکشن بیفتیم غرق بشیم فلان بشیم، ما به تو تسلیم میشیم. این اومد به ایران. تا خود عربا میخوان به هم برسن میگن اهلا و سهلا، نمیگن سلام. ما میگیم سلام یعنی تسلیمم. خب این نادرسته دیگه. من این رو از اول انقلاب گفتم باید بگیم درود و بدرود. خب خیلی الان تقریبا 40% جمعیت تحصیل کرده ایران میگه درود و بدرود. من آغاز کردم. منتها جالب اینه که پارسال قبل از نوروز 2 دختر اومدن یک کتاب بخرن اینجا، بعد من دیدم و اینها، بعد به خاطر چی گفتن، من چی گفتم، گفتم مرسی. گفتن مرسی نگید، مرسی واژه فرانسوی است به درد ما نمیخوره، بگید سپاس. اینا رو کردن به هم، آها مثل درود و بدرودی که ما میگیم. من اینقدر خوشم اومد که اینا خیال میکنن درود و بدرود خودشون گفتن، در حالی که 40 سال پیش من این رو ابتدا کردم. خب همینجور خوبه.